یک شاخ گل، برنامه شماره 198. دل عشاق گرد عارضت مستانه می‌رقصد، ولی چون شمع روشن شد 200 پروانه می‌رقصد. دل عشاق گرد عارضت مستانه می‌رقصد، ولی چون شمع روشن شد 200 پروانه می‌رقصد. مگر نقاش در بتخانه زد نقش جمال تو؟ مگر نقاش در بتخانه زد نقش جمال تو؟ که از شوق تو می‌بینم بت و بتخانه می‌رقصد. که باشد در پس پرده نوای دلبری دارد، ز آوازش ببین مستوره را دیوانه می‌رقصد. که باشد در پس پرده نوای دلبری دارد، ز آوازش ببین مستوره را دیوانه می‌رقصد.
به هر جا پرتو نوری ز انوار خدا باشد، به هر جا پرتو نوری ز انوار خدا باشد، یکی در مسجد و دیگر پی میخانه میرقصد. مگر باد صبا از چین زلفش نکهتی دارد، مگر باد صبا از چین زلفش نکهتی دارد، که بلبل در گلستان جغد در ویرانه میرقصد. این ابیات که دارای مفهوم عاشقانه است و در بحری و وزنی نشاط‌انگیز سروده شده، از دوشیزه است به نام سیده حورالنساء که چون مستوره اش می‌خواندند بدین کلمه تخلص نمود. مستوره که از سرایندگان قرن 13 است، در قریه پرچمن دیده به دنیا گشوده و تا پایان زندگانی در آنجا به سر برد و به بیبی سپید پوش نام بردار شد. مستوره که در تاریخ ادبیات ما به مستوره قوری مشهور است، دیوانی به نام تحفة العاشقین دارد که متضمن اشعاری روان و تشبیهاتی بدیع است. پریرویی، جفاجویی، به سان خویش بدخویی، به تیر غمزه هندویی، چه خونریزی به پا کرده. ز اندام تو گیرد جامه زینت‌ها چو در پوشی، ز اندام تو گیرد جامه زینت‌ها چو در پوشی، اگر هرچند بخشد جامه زینت خوب رویان را. یا ای زلفت خرمن گل، سرگه به پیرامن گل، که پوشاند پیراهن گل، نسیم سحر بر تنم. دو چشمت بان برق نگاه، خبر دارد از روز سیاه. ندادی چون خاری تو پناه، مرا گوشه دامنت. اگر که خواهی در گلشن به رخت بکنی، بیا که از چشمم رخ خود را تماشا به فصل گل های
نباشد وفا با منم. به فصل گل آینه رو بیا جامم پر کن ز صبور از چه رو نباشد وفا با منت. پیوسته دلت شاد و لبت خندان باد. شاخ گلی که نثار شد شماره 198 بود که با شرکت پروین و جلیل شهناز تنظیم گردیده. آهنگ سگاه از درویش خان، تنظیم از شادروان روح الله خالقی، گوینده روشنک.